سلام دوستای عزیز، به کانال آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه نان عسلی و یا هانی رولز رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. نان عسلی یک نون نسبتاً شیرین با بافت نرم و لطیفه که بسیار مناسب صبحانه و عصرانه است. مواد لازم: مخمر خشک فعال 2 قاشق چایخوری، شیر یا آب ولرم 1 پیمانه، عسل 1/4 پیمانه به علاوه 1 قاشق غذاخوری، نمک 1 قاشق چایخوری، آرد 3 پیمانه، کره 1 قاشق غذاخوری و تخم مرغ 1 عدد. ابتدا شیر ولرم رو با دمای 37 الی 40 درجه سانتیگراد داخل یک کاسه متوسط ریخته و مخمر رو روی اون میریزم. کاسه رو به مدت 5 دقیقه کنار میذارم تا تو این فاصله مخمر فعال بشه. دقت کنید که شیر یا آب نباید زیاد داغ و یا سرد باشه، چون مخمرها موجودات زنده‌ای هستن که در اثر حرارت زیاد از بین میرن. بعد از گذشت 5 دقیقه همونطور که مشاهده میکنید کاملا یک حالت بابلی و کفی ایجاد شده و این یعنی خمیرمایه ما آماده است. عسل، نمک و تخم مرغ رو اضافه میکنم و مواد رو خوب مخلوط میکنم. سپس آرد رو کم کم به مایه اضافه کرده و خوب هم میزنم. بعد از اینکه خمیر کمی شکل گرفت روی سطح کار رو کمی آرد میپاشم و خمیر رو به مدت 8 دقیقه ورز میدم تا بافتش الاستیک و منسجم بشه. حالا خمیر رو به مدت 2 ساعت داخل یک کاسه بزرگتر که از قبل اون رو با روغن کمی چرب کرده بودم قرار میدم و روی اون رو با یک روکش پلاستیکی میپوشونم و در یک جای نسبتاً گرم میذارم تا سایز اون 2 برابر بشه. بعد از گذشت 2 ساعت همونطور که در تصویر میبینید خمیر کاملا 2 برابر شده. به کمک یک چاقو یا کاتر خمیر رو به تکه های کوچکتر تقسیم کرده اونها رو گرد میکنم و داخل یک سینی فر که از قبل چرب کرده بودم میچینم. روی نونها رو با یک دستمال میپوشونم و به مدت 20 دقیقه میذارم کنار تا استراحت کنن. فر رو از قبل روی دمای 400 درجه فارنهایت روشن کردم. روی نونها رو با مقداری عسل و کره براش میکنم و سینی رو به مدت 15 الی 20 دقیقه یا تا زمانی که روی نونها کاملا طلایی بشه داخل فر میذارم. هانی رولز های ما آماده سرو هستن. بافتشون بسیار نرمه و خیلی خوشمزن. توصیه میکنم که حتما این نون خوشمزه رو امتحان بکنید. همچنین خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید و برای دیدن ویدیوهای با کیفیت حتما عضو کانال بشید.